خدا بترس، نکو گناه، نکو نافرمانی الله جل جلاله. عروسی میکنی 400 نفر میده محفلت، برای کلش تو پیسه دادی که ساز بیارن و اونا را خوشحال بسازن، ولی در روز قیامت می 400 نفر دوست تو که من حیث دوست برش کارت روان کردی، از حرام پیسه جمع کردی، برش ساز آوردی، خوراکای بسیار خوب دادی، اینمی 400 نفر دوست تو و 400 دشمن برای تو مبدل میشن و در روز قیامت میگن که یا الهی، یا الهی فلان شخص، فلان حاجی صاحب پیسه سازی داده بود و 6 ساعت ما را مصروف در ساز و رقص کرد. 400 دوست با 400 دشمن مبدل شد. برای انسان بسیار ساده و آسان است که درباره مرگ انسان دیگه صحبت بکنه و اکثرا غفلت انسان هم در این نقطه هست که انسان غافل همیشه در فکر ازی است که فلان شخص فوت کرد خدا ببخشش، فلان کس دفن کردیم خدا مغفرتش کنه، فلان نفر شهید شد خدا شهادتش قبول بکنه. همیشه انسان درباره مرگ دیگران صحبت میکنه. انسان‌های هوشیار و بیدار در مرگ هر کسی دیگری که اشتراک میکنه مرگ خود به یاد میاره. یکی از این انسان‌های هوشیار و دانشمند حضرت سعدی شیرازی هست. سعدی وقتی درباره مرگ فکر میکنه و میخواد درباره مرگ صحبت بکنه و برای ما و شما هم یک درس و پند میده که انسان هوشیار خود مخاطب قرار میده. سعدی میگه ای دل تو را ندای مرگ هم شنیدنی است، صبح اجل ز مطلع عمرت دمیدنی است. او نمیخواد که دیگران را نصیحت بکنه و انسان هوشیار درباره دیگران فکر نمیکنه، خود مخاطب قرار میده، خود ملامت میکنه، درباره مرگ خود صحبت میکنه. ای دل به خود میگه که ای دل تو را ندای مرگ هم شنیدنی، تو هم یک روز ندای مرگ میشنوی. یک روز میشه که مردم درباره تو میگن که فلان شخص، خودت متوجه باش. ای دل بر دل خود میگه که ای دل تو را ندای مرگ هم شنیدنی است، صبح اجل ز مطلع عمرت دمیدنی است. یعنی روز صدا میشه که خودت مردی و در هر صبح که صبح زندگی را آغاز میکنی یک روز است که او صبح اجل خودت است. صبح اجل ز مطلع عمرت دمیدنی است. پس تو فکر نکن که من زنده هستم، فلان نفر را دفن کرد، فلان نفر را به خاک سپردم، فلان نفر خوب آدم بود، فلان نفر خراب آدم بود. همیشه انسان‌های غافل همین مشکل ما هست. همیشه در طرف خودم خلاص زغوندی خیر شیشتیم، من دیگه جنتی هم هستم، من آدم خوب هم هستم، من مشکل هم ندارم، من مرگم برم نمیه، اگر میگم عذاب قبرم برای دیگران، سختی ها هم برای دیگران، سکرات هم هست. نه، انسان همیشه از دیگران صحبت میکنه، فلان خوب آدم است، فلان بد آدم است، فلان بسیار غیبت میکنه، نه ولی فلان بسیار خوب شریف آدم است. اما هیچ وقت همین انسان خود مخاطب قرار نداده. آیا من خوب آدم هستم؟ آیا اگر من از مرگ صحبت میکنم، اگر خود من محاسبه شوم، آیا من میتونم که جواب رب ذوالجلال بدم؟ آیا من آماده هستم برای مردن؟ آیا اگر عوض می متوفایی که امروز به خاک سپردیم من میبودم، آیا امی حضور که بالای قبر از این مردم شهادت میتن که خوب آدم بود و خدا ببخشش، اگر من بمرم من مردم چی خواهد گفتن؟ و خواهد گفتن که خدا ببخشش، و یا خواهد گفتن که لعنت خدا سر از این رشوت خور، از من رشوت گرفته بود، لعنت خدا سر از این اختطاف چی پدر من اختطاف کرده بود، لعنت خدا سر از این غلام امریکا بود، لعنت خدا سر از این انسان غدار بود، این انسان سر فامیل خود توجه نداشتی، دشمن دین بود، دشمن خدا بود. ما هر کس متوجه خود باشه. ای دل تو را ندای مرگ هم شنیدنی است، صبح اجل ز مطلع عمرت دمیدنی است. بر تخت ناز و بالش ابریشمین مناز،
زیرا که از این جهان تو به کلی بریده نیست. برای خود میگه که ای دل من، ای نفس ظالم من، هر روز برای من پلان میتی که خانه چند منزله جور کن، لکن یک روز نمیگی که خانه چند منزله را از کدام پول جور کردی. چند خشتزی از حرام است بر تخت ناز. این تخت را که هر روز فرمایش میتی که باید تخت بسیار لوکس باشه، تخت بسیار مقبول باشه، به این تخت مناز ای نفس ظالم من. بر تخت ناز و بالش ابریشمین مناز، زیرا که از این جهان تو به کلی بریده نیست. یک شاعر دیگه میگه چو آهنگ رفتن کند جان پاک، چی بر تخت مردن چی بر روی خاک. وقتی که حضرت ملک الموت بیایه و اونجا دست خود در گلوی تو بانه و اونجا نفس تو قید شوه، باز اینجا اگه بالی سر تخت هم باشی و سر تخت بسیار لوکس هم باشی و یا سر خاک باشی، هر دویش مساوی است. باز هم همو است. حضرت بی بی عایشه میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم در بالی سر خود جامی را مانده بود، در وقت جان کندن دست خود در اونجا میمان باز آب میگرفت در روی مبارک میزد و میگفت که برای موت سکرات است، لحظات جان کندن است. ای دل مکن گناه. بر خود میگه هر کس باید خدا مخاطب قرار بده، هر کس کلاه خدا پیش روی خود بانه و هر کس خدا محاسبه بکنه که اگر مرگ ما برسه ما چی خواهد کار کرد. ای دل مکن گناه که به تحقیق مردن است. بر خود میگه که نکو گناه، از خدا بترس، از خدا بترس، نکو گناه، نکو نافرمانی الله جل جلاله. عروسی میکنی 400 نفر میده محفلت، برای کلش تو پیسه دادی که ساز بیارن و اونا را خوشحال بسازن، ولی در روز قیامت می 400 نفر دوست تو که من حیث دوست برش کارت روان کردی، از حرام پیسه جمع کردی، برش ساز آوردی، خوراکای بسیار خوب دادی، اینمی 400 نفر دوست تو و 400 دشمن برای تو مبدل میشن و در روز قیامت میگن که یا الهی، یا الهی فلان شخص فلان حاجی صاحب پیسه سازی داده بود و 6 ساعت ما را مصروف در ساز و رقص کرد. 400 دوست با 400 دشمن مبدل شد. ما بسیاری کسا را در زندگی خود دوست خود فکر میکنیم. اینمی کسی که دوست به خاطر رضای الله نباشه، نان تام میخوره، او تام میخوره، در مجلس تام اشتراک میکنه، لکن اینمی دوستای تو در روز قیامت شاهدای می باشه که در پیش رب ذوالجلال استاد میشه. دوستت کی از خانمت است؟ اگر خانمت به طرف دوزخ ببرن، چرا کاسیات و ناریات بودی؟ چرا سرت لج بود؟ چرا آستینایت برهنه بود؟ چرا در مقابل مردای نامحرم آرایش کرده بودی؟ چرا فیلمای ویدیویی عروسیت در خانه های مردم پخش شده بود؟ امی زن صدا میکنه که یا رب ذوالجلال شوهر من مؤاخذه بکن. امی بود که برای من امی تکر آورده بود، امی بود که رفت برای من پنجابی آورد که در پنجابی بسیار خوب معلوم میشی، امی بود که مرا دست گرفته برد پیش خیاط و مرد نامحرم شانه مرا متر میکرد و این شوهرم پیسه میداد. الهی تو خودت عادل هستی. این مرد خود کل صلاحیت داشت. اگر برای اولاد گفته شود که تو طفل در روز قیامت امی بچه جوان شده و کلمات کفر میگه، در خواندنای ایندی اکثریت خواندنا را که بشنوین شرک و کفر است و او را تکرار میکنه. این بچه جوان وقتی که به طرف دوزخ ببرن و پدر از این چندین مرتبه حج کرده و نماز خوانده و عبادت کرده و مستحق جنت است، بچهش از یخنش میگیره و میره کشش میکنه پیش پروردگار که الهی پدر ما بود که برای من فیلم و تلویزیون مانده بود، پدر ما بود که برای من اون دعا را معرفی کرده بود، پدر ما بود که مرا به گمراهی کشان و من نماز نمیخواندم، برای من نمیگفت که بچه‌م نماز بخوان. ای دل مکن گناه که به تحقیق مردن است، اعمال نیک کن که قیامت رسیده نیست. نکو گناه، از خدا بترس. آدم هوشیار نیست که از حرام پیسه پیدا میکنه بر اولاد خود میته. گوشتی که از حرام تغذیه شده باشه
بدون آتش دوزخ به دیگه چیز پاک نمیشه مسلمان. چرا بی خبر هستی؟ ای دل مکن گناه که به تحقیق مردن است. از مرگ کلگی خبر داری لکن از مرگ خود بی خبر هستی. امروز بسیاری کسا هست. امروز در افغانستان اگر باز بسیاری مردم ها وضع گپا را بگویی، خوب میگم من آدم مسلمان هستم، با تقوا هستم. در همین افغانستان سجده به مخلوق میشه، سجده بر مخلوق میشه. شما در زیارت ها برین، در زیارت ها برین، آسان ترین کار سجده کردن به مخلوق است. در مقابل قبر صدها نفر سجده میکنن. امروز شما برین پیش دکان هر جادوگر، 100 زن مسلمان پیش جادوگر ششته و او در تاویز خود نام بت نوشته میکنه. ای دل مکن گناه. ای مسلمان، سعدی برای خود میگه که نکو گناه، نکو مخالفت امر الله جل جلاله، نکو پیسه تا درای شیطان مصرف، نکو اولادایت به بت پرستی عادت نتی، نکو غرور، نکو تکبر، نکو قوم پرستی. ای دل مکن گناه که به تحقیق مردن است. اعمال نیک کن که قیامت رسیده نیست. اعمال نیک کن که قیامت رسیده نیست. بعضی کسا وقتی که از قیامت برشان صحبت شود، او فکر میکنه والا قیامت دیگه خدا هم 30 سال بعد بیاد، 40 سال بیاد بیاد. پیغمبر هم چی میگه؟ من مات فقط قامت قیامته. مجردی که انسان فوت کرد قیامت از او شروع شد، رابطهش با دنیا ختم شد، دیگه عمل نیک کرده نمیتونه، دیگه نماز خوانده نمیتونه، دیگه توبه کرده نمیتونه، دیگه کار کرده نمیتونه. خوشا به حال کسی که صدقه جاریه داشته باشه. و در افغانستان صدقه جاریه بسیار کم است. در افغانستان به خاطر از اینکه ختم ریایی است، شوجمگی ریایی است، فاتحه ریایی است، نان عروسی ریاکاری است، یا صدقه جاریه نیست بیادر. بسیاری کسا خدا بازی میتن. صدقه جاریه ای است که یک کس مدرسه بسازه، مسجد بسازه، با مدارسی که تعلیم دین است امرای از او کمک بکنه. اما ای که ما این قسم خیرات هایی که حال فعلا در افغانستان میکنن، ای بغیر از ریاکاری، بغیر از این که گناه شوه، ثواب نداره برادر. به خاطر از این که در اونجا فقیر متوجه فقیر کس نیست، متوجه مسکین کس نیست، فقط رواج است و عادت است و قوم پرستی است و عبدالزاده هست و ایگه. ای دل مکن گناه که به تحقیق مردن است. اعمال نیک کن که قیامت رسیده نیست. باز سعدی به نفس خود خطاب میکنه، خود خطاب میکنه، چون کل نفس ذائقة الموت حکم شد، میدان یقین که شربت مرگت چشیده نیست. برای نفس خود میگه وقتی که الله جل جلاله حکم کرده که کل نفس ذائقة الموت، هر کسی که نفس داره این شربت مرگ میچشه. چون کل نفس ذائقة الموت حکم شد، میدان یقین که شربت مرگت چشیده نیست، حتما میموری. خود خطاب میکنه، خیز کن ای فلان و غنیمت شمار عمر، که این مرکب حیات ندائم دویده نیست. بخیز، حرکت کو، کار کو، برای آخرتت آمادگی بگی، چون مرکب حیات ندائم دویده نیست. برادر عزیز، مرگ در وقتی میایه، کسایی که سرطان میشن، این کسایی که روز به روز احساس میکنن که من میمرم، اینا مردمای بسیار خوشبخت هستن، بسیار نیکبخت هستن. چرا خوشبخت و نیکبخت هستن؟ به خاطر ازی که او میفهمه که من میمرم، او میفهمه که این وزن من کم شد، این خوراک کردن نمیتونم،
این دکتر جوابم گفت بالاخره توبه میکنه، استغفار میکنه، گناهش بخشیده میشه. اما بدا با حال کسی که الموت یأتی بغتة، مرگ ناگهان می و القبر صندوق العمل، و قبر چی هست؟ صندوقچه اعمال است. هیچ چیز دیگه به درد نمیخوره. و من مات فقط قامت قیامت تو. مجرده که مرگ تو آمد قیامت تو شروع شد. خیزی کن ای فلان، خیزی کن ای فلان و غنیمت شمار عمر. عمرتا امیال که اعظمی قبرستان موتو تیر میشه، مرده ها وقتی که ببینه بر ما میگه که او مردم غافل، وقت داری وقت تا در راه مصرف میکنی که لعنت خدا را برات جذب میکنه. وقت داری وقت تا در معصیت الله جذب میکنی. وقت داری وقت تا به کاری مصرف میکنی. ای کاش وقت تمامی داشتیم یا رب. او کسی که تو دوستت حساب میکنی و تو را به گمراهی میکشن، در روز قیامت هم دوست صدا میکنه که یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا. ای کاش من این نفر دوست خود نمیگرفتم. لقد اضلنی عن الذکر. اینمی دوست ما بود که مرا گمراه کرد. اینمی دوست ما مرا به طرف سیگرت کشان. اینمی دوست ما مرا به بی‌نمازی تشویق کرد. اینمی دوست ما مرا به بی‌حیایی تشویق کرد. اینمی دوست ما مرا به غلامی تشویق کرد. پروردگارم ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا. يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا. لقد اضلني عن الذكر بعد اذ جاءني وكان الشيطان للانسان خذولا. یا لیتنی لم اتخذ فلانا، و اوجا باز یا لیت و کاشکی باز به درد انسان نمیخوره. یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، باز من کاش که من فلانی نفر دوست خود نمیگرفتم. لقد اضلنی عن الذکر. واه امی دوست بدبخت من مرا از یاد الله غافل ساخت. خانه‌اش رفتم برام فیلم ایندی رو چالان کرد. خانه‌اش رفتم برام کست خواندنا رمان. خانه‌اش رفتم برام غیبت شروع کرد. خانه‌اش رفتم برام گمراهی رو برای من راهنمایی کرد. امروز بسیاری کسا هست انسان‌های بسیار خوب هستند ولی متاسفانه با داشتن دوستای زشت از صف مؤمنان میبره. صبح مسلمان است، شام کافر است. مثالش چیست؟ صبح مسلمان است که اعتماد از صف مسجد نماز میخوانه، مسلمان است. خفتن که در تلویزیون سال کنی میگه موجودیت پایگاه‌های قوت‌های امریکایی را در افغانستان تایید میکنه. کسی که پایگاه نظامی امریکا را ساختنش در افغانستان تایید میکنه، این دشمنی خود با خدا اعلان کرده و دوستی خود با کفر اعلان کرده. نعره تکبیر! الله جل جلاله چی میگه؟ لا يتخذ المؤمنون الكافرین اولیاء. مسلمان ها کافرها را دوست خود نگیره. این مسجد 50 سال بعد است. کسایی که 50 سال پیش این مسجد نماز میخواندن کلش فوت کرده و 50 سال بعد ما و کل ما زیر خاک هستیم. 100 سال بعد خود کل ما و شما گله ما جمع است. لکن برادر عزیز کار نکنیم که در روز قیامت در پیش الله جل جلاله مسئول باشیم. الله چی میگه؟ ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. لن در زبان عربی به معنای هرگز است. هرگز ابدا راضی نمیشه از تو یهود و نصارا. یهود کی هست؟ اسرائیل. نصارا کی هست؟ ناتو، امریکا و اروپا.
هرگز یا از پیش رو راضی نمیشه حتی تتبع ملتهم، تا وقتی که ملت از اینا را متابعت نکنی. ملت یعنی دینشان، یعنی عقیدهشان. و روزی که کفر از تو راضی شد بفهم که اون روز از دین اسلام برآمدی. برادر عزیز، هوشیار کسی نیست، هوشیار کسی نیست که خوب رشوت میخوره خانه چند منزله جور کرده. تو رشوت خور در قبر، در روز آخرت برای بچهت خانه 3 منزله میمانی، لکن بچهت اگر به خاطر خانه 3 منزله به دوزخ بره میگه پروردگارا پدرم این خانه را جور کرده بود. اولاد دشمن انسان میشه در صورتی که مخالف امر الله جل جلاله تغذیه شود. سعدی باز چی میگه؟ چون کل نفس ذائقة الموت حکم شد، میدان یقین که شربت مرگت چشیده. وقتی که کل نفس ذائقة الموت گفته شد، میدان یقین، با یقین بفهم که شربت مرگ میچشی. لکن مرگ میایه. وقتی که مرگ میایه چی کنیم؟ از خود آدم هوشیار پرسان کنه، اگر امی لحظه مرگ ما بیایه آیا ما جنتی سیم یا دوزخی؟ آیا ما به جنت خواد رفتم یا به دوزخ خواد رفتم؟ برادرای عزیز، جگرتان خون نکنین که برای بسیاری کسا مسئله میگی گپایت قبول نمیکنه. من یک جای شیشته بودم، یک کسی گفت والا استاد سر چند نفر گپای تاثیر که سر چند نفر دیگه هیچ تاثیر نمیکنن، هیچ تو داره. من گفتم مترس خوب الله رسول الله سمیه که یک تعداد الله جل جلاله برای جنت خلق کرده و یک تعداد دیگر الله جل جلاله به دوزخ خلق کرده. در هیچ شک نیست که یک تعداد برای جنت خلق است و یک تعداد دیگر برای دوزخ خلق است. جنتی کی هست؟ دوزخی کی هست؟ کی به جنت خلق شده، کی برای دوزخ خلق شده؟ جنتی کسی است که وقتی برش حق گفته شد الله برش توفیق میده به طرف حق میره. زن جنتی رو بر ما قصه کردن، گفت استاد این زن 24 ساعت پیش تلویزیون شیشته بود، یک روز یک CD اسلامی را شنید که اگر دخترای ما فیلم سیل میکنه و رقص سیل میکنه در روز آخرت مادر محاسبه میشه، تلویزیون از 2 منزله تا که بابی اولادا بیاد زمین انداخت میدیش کرد. علامت انسان جنتی است دیگه. مجردی که نمیفهمید، مجردی که فهمید تصمیم گرفت. لکن بسیاری کسا هست خوب در مسجد گوش میگیره، لکن از مسجد که برآمد اولین چیزی که در موترش چالان میشه خواندنا هست. دریور است، دست راستش هم عکسای زنای برهنه است، دست چپش هم است نمازه که اینجا خواند، اینجا نماز که ما میخونه در داخل موتر خود کار شیطان میکنه. برادرای عزیز، فقط آدم هوشیار یک کار بکنه و اوی است که آیا ما در راه جنتی ها روان هستم و یا در راه دوزخی ها. و اگر خود انسان خود محاسبه کنه این بسیار ساده هست. خود انسان که بر خود لست برده امروز من چی کاری کردم که کار جنتی ها باشه و چی کاری کردم که کار دوزخی ها باشه. هر کس خودش میتونه خود اعمال خود محاسبه بکنه. بالاخره سعدی چی میگه؟ سعدی در این قفس کی توان داشت مرغ را، روز قفس شکسته و مرغش پریده نیست. برادرای عزیز، بین سر اعمال خود تجدید نظر بکنیم، بین که اعمال خود ما محاسبه بکنیم که اعمال جنتی ها هست و یا اعمال دوزخی ها هست. خوشا به حال انسانی که صدقه جاریه داشته باشه. صدقه جاریه چی هست؟ اولاد نیک داشته باشه که اولاد نیک ازی برش دعا میکنه. صدقه جاریه ای است که انسان علم نافع می داشته باشه، مردم از علم از او استفاده میکنن تا روزی که از علم از استفاده کرد بر ازی ثواب از او میرسه. صدقه جاریه ای است که انسان مدرسه یا مسجد میسازه که اون مسجد و مدرسهش تا وقتی که در بین اون مسجد و در بین از اون مدرسه عبادت الله میشه و تعلیم دین میشه برازی اجر و ثوابش میده. در غیر از او برادرای عزیز، مرگ انتقال از یک زندگی به زندگی دیگر است.
مرگ انتقال از یک زندگی به زندگی دیگر است. منتها فرق این دو زندگی چی است که از بعضی کسا با مرگ دفتر اعمالش بسته میشه، از بعضی کسای دیگه است که با وجود مرگ هم دفتر اعمالش باز است. از بعضی کساست اعمال دارن، با مرگ دفتر اعمالش بسته شد، دوستش بسته شد، خلاص. بعضی کسای دیگه هست برادرای عزیز که با مرگ دفتر اعمالش بسته نمیشه. لکن این دو قسم است. یک قسم کسایی است که اعمال نیک کردن، دفتر اعمال ازی با نوشتن اعمال نیک باز است. لکن یک تعداد کسای دیگه هستن که دفتر اعمالش با اعمال زشت باز است. برادر، کسایی که امروز شما میشنوین بسیاری وقتا او روز من پیش خانه ما کلکین سال داشتم، اما تو از بیرون صدا آمد معصومه سلسله دار. من گفتم سعی که بیچاره 10 سال پیش مردن، تا بالا در دفتر اعمال از یه روز معصومه سلسله دار روش شدن میره. همین چیزا مونده دیگه، خوانده ساز و هر روز که خوانده میشه در دفتر اعمال ازی هر کسی که ازی استفاده میکنه میشه. همین کسایی که تلویزیون ها فیلم های خراب میسازن، مسئولین تلویزیون باید بفهمن که اگر بمره هم تا روز قیامت این همی تلویزیونی را که تو ساختی، همی فیلم های هندی را که تو دوبله کردی، تا روز قیامت در اعمال تو هر کسی که ببینه نوشته میشه. این کسایی که خواندن میکنن، این کسایی که رقص میکنن، این کسایی که شعرهای بیهوده میگن، این کسایی که سینما میسازن، این کسایی که دیسکو خانه میسازن، این کسایی که کلب‌های بیلیارد یارا میسازن، ولو که بمونه تا روز قیامت برازی چی میشه؟ تا روز قیامت تا که مردم از استفاده میکنن و این رو میشنون در دفتر اعمال زشت نوشته میشه. پس اوجه یکی باقیات صالحات است، یکی باقیات طالحات. باقیات صالحات از کسایی است که در راه دین خدمت کردن و تا روز قیامت. امروز مثلا اگر هر کسی در افغانستان بگوید که لا اله الا الله محمد رسول الله، به حضرت عمر و حضرت عثمان ثوابش رو روان میشه، به خاطر ازی که اونا سبب ازی بودن که در افغانستان اسلام آوردن. هر کسی که کلمه بخوانه، هر کسی هر رکعت نمازی بخوانه، یک کاپی از او در دفتر حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر میره، در دفتر صحابه کرام میره. از این خاطر صحابه کرام دین فهمیده بودن، اونجا 1000 1 لک رکعتی نمازهای خدا اعلان کردن اینجا آمدن. چرا تو صحابی از اون جمعی خیزی میای در افغانستان اینجا جهاد میکنی؟ به خاطر ازی که اینجا مردم مسلمان شود، به خاطری که این صحابی که اگر در اونجا در مکه نماز میخوان 1 رکعتش 1 لک ثواب میداشت، با مرگش دفتر اعمالش بسته میشد. اما وقتی که اسلام در افغانستان نشر کرد، تا روزی که در افغانستان مردم کلمه بخوانن، 1 کاپی کلمش، 1 کاپی از اعمال از او در دفتر اعمال از او. شما فکر بکنید چند میلیون در افغانستان است و چند میلیون کاپی روزانه به دفتر حضرت عمر، حضرت عثمان، سبحان الله، رضی الله عنهم و رضوان. انسان اگر یک مرغ روح به یک مرغ تشبیه کرده که در این قفس سینه مثل یک مرغ واره هست، روزی قفس شکسته و تا چه وقت این مرغ در بین از این قفس بندی میکنی؟ ساعتی در این قفس که توان داشت مرغ را، روزی قفس شکسته و مرغش پریده نیست. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.